دولت متمرکز یا فدرالیسم؟ تمرکزگرایی شدید. حکومت متمرکزی است. دولت متمرکز. جمهوری متمرکز همه قدرت رو توی یک دولت نگه می‌داره. تو همه امور کشور حرف آخر رو می‌زنه و مناطق به صورت مستقل قدرت تصمیم گیری ندارن. تو این قسمت ما می‌پرسیم جمهوری واحد چیه؟ چه ساختاری داره و معایب و مزایای اون چیه؟ با ما همراه باشید. این پنجمین قسمت از مجموعه ویدیوهای نمای فرداست. تو این پروژه تلاش میکنیم درباره معیارها و انتخابهایی صحبت کنیم که میتونه به تصمیمهای بعدی ما پس از سرنگونی کمک کنه. این ویدیو به جمهوری واحد اختصاص داره. اگر نگاهی به تاریخ بندازیم، ریشه جمهوری واحد رو میشه تو قرن 18 و 19 تو اروپا ردیابی کرد که پس از اون رشد کرد و به بلوغ رسید. فرانسه از اولین نمونه های جمهوری واحده که تو طول انقلاب 1789 به یک دولت واحد تبدیل شد. اگر جمهوری فدرال رو بتونیم تو تعداد کمی از کشورها سراغ بگیریم، جمهوری واحد یکی از شایع ترین نوع حکومته. حالا ویژگی‌های جمهوری واحد رو مرور می‌کنیم. جمهوری‌های واحد مثل بقیه نظام‌ها شامل قوه مجریه، مقننه و قضایی‌اند. اونا یه سیستم بوروکراسی دارن که شامل سازمان‌ها و اداراته و همینطور بخش‌های مختلف سرزمینی. جمهوری واحد معمولاً شامل یک دولت متمرکزه که تمامی منابع قدرت رو در اختیار داره. این دولت مسئول وضع قوانین، اجرا، نظارت و ارائه خدمات عمومیه. اما میتونه اختیارات ویژه‌ای رو مطابق قانون به زیر مجموعه ها مثل استان ها محول کنه. برخلاف ساختار جمهوری فدرال که توی اون قدرت بین دولت مرکزی و دولت های منطقه‌ای تقسیم شده، تو ساختار جمهوری واحد دولت ملی بر تمامی بخش های کشور اختیار کامل داره. تو جمهوری واحد دولت مرکزی یک قانون واحد برای کل کشور داره، قوانین واحد برای سازمان ها و همینطور سیستم واحدی از ارگان های دولتی. اما مزایای جمهوری واحد چیه؟ جمهوری های واحد دارای قوانین یک پارچه‌ای هستند که به کل جامعه تزریق میشه. این میتونه خط قرمزها رو برای رعایت و پاسداشت اونها برجسته کنه و حجم ابهام ها در قوانین رو کاهش بده. جمهوری واحد این امکان رو به وجود میاره که سیاست گذاری ها و تصمیم ها به سرعت برای اجرا به مناطق مختلف ارسال بشه و کمک میکنه تا واکنش های سریع در مواقع بحران داشت. تو جمهوری واحد عموما دولت ها قوی هستند و این میتونه منجر به پاسداشت حقوق شهروندان، دفاع مؤثر از قلمروی ملی، شکلگیری وحدت ملی، یک پارچگی اجتماعی و سرعت بخشیدن به روندهای توسعه بشه. طرفدارای جمهوری واحد معتقدن چون یک دولت ملی و مرکزی بر سر کاره، میشه انتظار داشت که منابع به صورت برابر و سراسری به تمام مناطق توزیع بشه. جمهوری واحد همینطور معایبی هم داره. تمرکز قدرت منجر به سوء استفاده از قدرت، فساد و استبداد میشه. مسئله مهمی که نمیشه به راحتی از کنارش گذشت. چون قدرت در اختیار دولت مرکزیه و همه چیز به تصمیمای اون بستگی داره، ناحیه‌های مختلف کشور دارای خودمختاری نیستن و ارگان‌های محلی برای عملی کردن اراده شهروندان یا ناتوان هستن یا توانایی محدودی دارن. منتقدان جمهوری واحد معتقدن عدم توزیع سیاسی به معنای عدم وجود رقباییه که با در اختیار داشتن بخشی از قدرت بتونن از حقوق فرهنگی و سیاسی بخش‌های مختلف جامعه حفاظت کنن و این میتونه منجر به از بین رفتن تنوع زبانی، فرهنگی و قومی، بالا گرفتن تنش‌های اجتماعی و ظهور جنبش‌های گریز از مرکز بشه. چون همه چیز به دوش دولت مرکزیه، در صورتی که منابع کافی برای رفع و رجوع امور نداشته باشه، میتونه باعث سنگین شدن امور، کندی و ناکارآمدی بشه.